درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. فصل 14. جدایی اجزای هستی. همانطور که در فصل 4 دیدیم، نظریه پیشنهادی مکانیک نیوتنی مبنی بر ترکیب عالم از واحدهای مجزای بنیانی مادی در اوایل قرن 20 از رونق افتاد. سپس شواهد بیشتری از سوی دانشمندان ارائه شد که ثابت می‌کرد همه ما همواره دارای روابطی متقابل بوده و هستیم. ما موجوداتی مجزا از یکدیگر نیستیم. در نتیجه آنچه که موجب می شود هستی را اینچنین یعنی مجزا بینگاریم عادت قدیمی تفکر نیوتنی است. چنین طرز تفکری خطاست. به مثالی در این مورد توجه کنید که نشان می دهد تعبیر اصل مسئولیت پذیری از این دیدگاه به کجا می انجامد. فرض کنید کودکی به واسطه انتقال خون به بیماری ایدز مبتلا می گردد. اگر این واقعه از دیدگاهی نیوتنی تعبیر شود، می توان گفت کودک بیچاره قربانی شده. از سوی دیگر از دیدگاهی عوام پسند که شعار مسئولیت پذیری سر می دهند، می توان گفت کودک خود این فاجعه را خلق کرد. بنابراین خودش مقصر است. اما از دیدگاه فردی که به یک پارچگی هستی اعتقاد دارد میتوان گفت اوه این روح دلیر و خانواده‌اش چه درس دشواری را برگزیدند تا بدین وسیله از خویش برتر خود درس بیاموزند. چگونه میتوانم به آنان کمک کنم و عشق خویش را به آنان نثار کنم؟ چگونه میتوانم آنان را در به یاد آوردن هویت اصلیشان یاری کنم؟ هر کسی که به زندگی از این دیدگاه بنگرد بین اصل مسئولیت پذیری و عشق تضادی نمی بیند و تفاوت زیادی بین مسئولیت پذیری و ملامتگری قائل است. بینشی که مبتنی بر قبول فردیت در عین یک پارچگی و یگانگی است. به تمام تجربیات هم نوعان ما احترام می‌گذارد و آن را به عنوان واقعیت میپذیرد. از سوی دیگر جملاتی نظیر تو خود باعث بروز سرطان خود شدی. اگر به جای تو بودم این کار را نمی کردم. برگرفته از دیدگاهی تجزیه گرا هستند، نه وحدت گرایی. تجزیه گرایی مروج ترس و احساس قربانی شدن است. این دو کیفیت صرفاً توهم جبر را تقویت می کنند و مسئولیت پذیری و احساس پذیرش مروج قدرت هستند. قدرتی که از درون می جوشد تا حقیقت وجودی ما را به منصه ظهور رساند. با این دیدگاه اگر بپذیریم که وضعیت موجود محصول خواست ناخودآگاه خودمان است، پس می توانیم آرایش وقایع را به ترتیبی بیافرینیم که خود می خواهیم. بیایید شیوه های فراموشی را با دقت بیشتری بررسی کنیم. در دوران کودکی بخش ناچیزی از تجربیات درونی ما مورد تایید بزرگترها قرار می گیرد. این موجب کشمکشی درونی بین دو قطب صیانت نفس و میل به تایید از جانب دیگران می گردد. در آن دوران آنچه که بدان نیاز داشتیم تصدیق دیگران بود، زیرا در مرحله آموختن بودیم و در این راه محتاج تایید جهان خارج از خویش بودیم. در نتیجه دو راه در پیش داشتیم: خلق جهانهای خیالی درونی یا عدم پذیرش تجربیات تایید نشده از سوی دیگران. بدین طریق تجربیات خود را جهت استفاده های آتی در خویش ذخیره کردیم. به عبارت دیگر می توان گفت که تجربیات مذکور را به شکل تصورات، افکار و عواطف در خود محبوس کردیم. ایجاد موانع و انسدادهای انرژی حداقل به طور موقت ما را از این تجربیات جدا می کند.
بدین وسیله خود را از چشم خود پنهان می‌کنیم یا به عبارتی هویتمان را به فراموشی می‌سپاریم. در فصل‌های 9 و 10 مفصلاً با انسدادهای انرژی آشنا شدیم. از بعد حوزه انرژی، تأثیر این موانع، انسداد جریان انرژی در بطن حوزه انرژی و در نهایت بروز بیماری است. این موانع گاهی مبدل به دیواری می شوند که آن را روح عنصر راکد می خوانیم. اینها قطراتی از انرژی آگاهی هستند که از جریان اصلی جدا شده‌اند. بیایید این روند را از دیدگاه نظریه موسوم به دیوار گشتالت بررسی کنیم. هر بار که احساس ناآرامی و ناراحتی می کنید، در واقع با دیواری سر و کار دارید که خود آن را بین خویش یک پارچه برتر و بخشی از وجودتان ساخته اید. وظیفه این دیوار پس زدن بخشی از وجود شماست که مایل نیستید در آن لحظه آن را تجربه کنید. با گذشت زمان این دیوار قطورتر شده و شما بخش محصور شده خود را به کلی فراموش می کنید. به عبارت دیگر خود به این فراموشی دامن می زنید. به تدریج به نظر می رسد محتویات محصور در این دیوار به جهانی خارج از شما تعلق دارد و وظیفه این حصار به عقب راندن نیروهای هراسانگیز خارجی است. این حصارهای درونی در طی تجربیات روح در اعصاری طولانی برپا شده‌اند و هرچه بیشتر پایدار بمانند، این باور در ما تقویت می‌گردد که وظیفه آنها حفاظت ما از چیزی خارج از وجودمان است. با طولانی تر شدن قدمت این حصارها، این اندیشه در ما شدت می‌گیرد که آنها مأمن ما هستند و البته به همین نسبت تجربه جدایی از خویشتن را تحکیم می‌کنند. تمرینی برای کشف حصار درونی. برای اکتشاف حصارهای درونی خود می توانید تمرین زیر را انجام دهید. یکی از موقعیت‌های ناخوشایند زندگی خود را به خاطر آورید. این واقعیت می تواند شرایطی باشد که همکنون در آن به سر می برید یا شرایطی که به گذشته مربوط می شود ولی آثار آن هنوز باقی است. احساس خود را در آن شرایط به یاد آورید. آن را در ذهن خود مجسم کنید. کلمات یا اصوات مربوطه را بار دیگر بشنوید. ترس نهفته در آن تجربه را بیابید. مفهوم دیگر ترس احساس منزوی شدن و تجزیه گشتن است. حال که می توانید آن ترس را مجددا تجربه کنید، حصار مربوط به آن را نیز حس کنید. آن را لمس کنید، بچشید، ببینید و استشمام کنید. جنس آن را تشخیص دهید. چه رنگی است؟ تیره است یا روشن؟ چه میگوید؟ میبیند یا لمس میکند؟ این قطعه از آگاهی شما حقیقت را چگونه میبیند؟ تعریف هیوآن درباره حصار مذکور چنین است: اکنون به گذشته رجوع کرده و به دیواری میرسید که خود آن را برای حراست از آنچه که در آن زمان تعادل میپنداشتید ساخته اید. اما در اصل عمل این دیوار حفاظت از عدم تعادلی مربوط به جهان بیرون است، همچون سدی که ارتفاع آن در یک سوی آن بیشتر از سوی دیگر است. بنابراین خود را در حالی در پناه این دیوار قرار می دهید که می پندارید سیلی عظیم و قدرت متراکم مهیبی در آن سو قرار دارد. بدین ترتیب این دیوار فقدان درونی شما را جبران می کند. به عبارت دیگر این نیروی مهیب به جانب شما در حرکت است و شما قدرت خود را از آن کمتر می پندارید. بنابراین دیواری می سازید تا همچون دیوارهای قلعه‌های قرون وسطی که در هنگام حمله دشمن پناهگاهی محبوس می شدند در پس آن پناه گیرید. حال که در پناه این حصار هستید باید جوهره آن را شناسایی کنید، زیرا خود آن را ساخته اید و الگوی آن بوده اید. مصالح آن از جنس جوهره شماست و آکنده از جملات گوناگون است. این جملات دستورالعمل‌هایی هستند که با
پیروی از آنها ایمن میمانید. نکته بسیار جالب در اینجاست که این دیوار از جنس جوهره شماست و در درون خود دارای قدرت است. این قدرت می تواند آزاد شود و با تلفیق مجدد با قدرت خویش برتر سیستم انرژی شما را تقویت کند. همچنین می توان آن را همانند پلکانی به سوی خویش باطن، یعنی جایگاه قدرتی که همکنون وجود دارد، در نظر گرفت. بر شماست که کدام یک از این تعبیرات را بپسندید. بدین طریق در حالی که پشت حصار امن خود می نشینید، در واقع در محاصره آن قرار گرفته اید، زیرا خود همان دیوار هستید. بنابراین دیوار شما پلی از جنس آگاهی است که آنچه را که دیوار می نامید با فردی که در پناه آن نشسته است پیوند می دهد. تمرینی برای تخریب دیوار. بین خود در مقام حصار و خود در مقام فردی که در آن سوی دیوار قرار دارد مکالمه‌ای فرضی برقرار سازید. هنگامی که این عمل را با دقت و وسواس انجام دادید، همین مکالمه را بین خود و کسی که در پناه دیوار است ادامه دهید و سپس آن را بین دیوار و پناهنده آن تکرار کنید. این کار را ادامه دهید تا اینکه جریانی از آگاهی از درون دیوار به سوی شما جاری شود. حالا می توانید این دیوار را به گونه‌ای نمادین در سطوح روانی مشاهده کنید و آن را به عنوان نمادی از حصار در نظر گیرید که بین خویش حقیقی و خویش موهم شما قرار دارد، زیرا شما همان قدرت آن سوی دیوار نیز هستید. به هر شکلی که باشد تفاوتی ندارد. قدرت شما در بطن این نیرو نهفته است، نه اینکه بر آن تسلط داشته باشید. این دیوار نماد اعتقاد به سلطه‌گری و قدرت تفرق است. بیماری سلطه‌جویی یکی از بزرگترین بیماری‌های جهان مادی در این عصر محسوب می‌گردد. بنابراین اگر بتوانید این نماد را در درون خود و در عین حال مجزا از خویش درک کنید، نه تنها در بعد روانی بلکه در ابعاد معنوی و جهانی خواهید توانست آن را به عنوان ابزاری در جهت خودشناسی و شفا به کار گیرید. می توانید از آن به عنوان وسیله‌ای برای یافتن هویت خویش استفاده نمایید. حال از دیدگاه حاله به این دیوار نگاه می کنیم. چنانکه قبلا گفته شد، می توان این دیوار را مانعی از جنس انرژی در حوزه انرژی در نظر گرفت. با سفر به بطن این دیوار، تجربه مجدد و حیات بخشیدن به آن، در واقع مانع مذکور را منور می کنید. بدین ترتیب مانع جابجا شده و از سر راه جریان انرژی برداشته می گردد. این انسدادها در تمام سطوح مختلف حاله وجود دارند و لایه به لایه بر یکدیگر تأثیر می‌گذارند. اینک ببینیم چگونه مانعی که در یکی از لایه‌های حوزه مستقر گشته در نهایت موجب بروز بیماری در جسم می‌گردد. البته در مبحث مربوط به هر لایه در مورد عنصر تشکیل دهنده موانع آن لایه از قبیل اندیشه، باور یا عاطفه بحث خواهیم کرد. مروری بر فصل 14. 1. دلیل و مسبب بروز بیماری چیست؟ سرفصل‌های جهت اندیشیدن. 2. دیوار درونی شما دارای چه طبیعتی است؟ 3. با دیوار خود گفتگو کنید. چه میگوید؟ آن بخش شما که در پناه دیوار قرار گرفته چه میگوید؟ آن بخش که بیرون از حصار دیوار قرار دارد چه میگوید؟ این حصار شما از چه چیز محافظت میکند؟ چه نوع قدرتی را در مصالح دیوار خود به کار برده اید؟ چگونه می توانید این قدرت را آزاد سازید؟ این حصار شما را از چه چیز محافظت می کند؟ چه نوع
قدرتی را در مصالح دیوار خود به کار برده اید. چگونه می توانید این قدرت را آزاد سازید؟ فصل 15، از انسداد انرژی تا بیماری جسمی، از دیدگاه انرژی و آگاهی. چنانچه با بینشی عمیق‌تر از پیش به خود بنگریم، در میابیم که صرفاً مادی نیستیم و وجود ما از لایه‌های مختلف انرژی و آگاهی تشکیل شده است. می توانیم این حقیقت را در درون خود حس کنیم. جدول‌های ارائه شده در این فصل به خوبی از تجربیات شخصی، عاطفی و اندیشه‌های ما پرده برمی‌دارند. بارقه الهی درون ما در طبقه بسیار برتری از آگاهی و حقیقت جای دارد. این جایگاه از آگاهی روزمره ما فاصله‌ای بسیار دارد. در واقع به همان میزان که آگاهی روزمره خود را خویش می‌نامیم، در این آگاهی برتر نیز مستقر هستیم. به واسطه تمرین و ممارست می توان در این آگاهی برتر رخنه کرد. هنگامی که به این آگاهی دست یابیم، دیگر از نظر ما پدیده شگفت‌انگیزی نیست. در آنجا فرد خود را خطاب کرده میگوید بله، همیشه این را میدانستم. بارقه الهی ما دارای خردی متعادل است و ما می توانیم در زندگی روزمره به هدایت‌های آن گوش سپرده به رشد و بالندگی دست یابیم. از آنجا که نقش حاله در انتقال ارتعاشات خلاقه از سرشت برتر به جهان مادی نقشی واسطه‌ای است، بنابراین می توانیم برای افزایش ارتعاشات آگاهی خود از حوزه انرژی به عنوان پشتیبانی استفاده کنیم که طبقه به طبقه ما را به بطن سرشت خویش الهی راهنمون می سازد. بدین منظور شناخت تخصصی روند انتقال این ارتعاشات خلاقه طبقه به طبقه تا جهان فیزیکی ضروری است. این شناخت ما را در آفرینش تجربیات روزمره زندگی یاری می کند. در ابتدا مجدداً ماهیت حاله را به طور دقیق بررسی می کنیم. نقش حوزه انرژی چیزی بیش از حوزه‌ای از انرژی یا واسطه انتقال است. به عبارت دیگر می توان گفت حاله همان حیات است. هر یک از لایه‌های حاله خود کالبدی است که دقیقاً به اندازه جسم ما واقعی، زنده و فعال است. هر لایه کالبد در بعدی آگاهانه مستقر است که از جهاتی به بعد فیزیکی یا مادی شباهت دارد و از جهاتی با آن تفاوت دارد. به تعبیری دیگر، هر لایه در جهان به خصوص خود استقرار یافته است. با وجود این، جهانهای مذکور دروناً با هم مرتبط هستند و در همان مکانی قرار دارند که ما بعد فیزیکی وجودی خود را در آن تجربه می کنیم. نمودار 1.15 نشان دهنده ابعادی از هستی است که در آن زندگی می کنیم. هر یک از این ابعاد یا طبقات به ترتیب با لایه‌های مختلف حاله که در فصل 7 مورد بحث قرار گرفتند مطابقت دارند. طبقه فیزیکی یا مادی از 4 زیر طبقه تشکیل شده است. این زیر طبقات عبارتند از فیزیکی، اتری، عاطفی و ذهنی. طبقه اسیری پلی است بین طبقه فیزیکی و جهانهای معنوی. جهانهای معنوی در بالای طبقه اسیری قرار دارند و دارای درجات مختلفی از روشنایی هستند. همانطور که در فصل 7 گفتیم، در کالبد معنوی حداقل 3 لایه را شناسایی کرده ایم: لایه کلیشه‌ای اتری، لایه آسمانی و لایه کلیشه‌ای کتری یا اعلی.
آفرینش یا تجلی هنگامی رخ می دهد که مفهوم یا باوری در مراتب برتر از سرچشمه خود جدا شده و به مراتب متراکمتر هستی انتقال یابد و بدین وسیله در بعد فیزیکی متجلی شود. ما بر مبنای باورهای خود دست به آفرینش میزنیم. واضح است که آنچه در سطوح تحتانی رخ میدهد بر مراتب فوقانی نیز اثر میگذارد. برای درک روند آفرینش تندرستی یا بیماری بیایید مجدداً به نحوه تجلی آگاهی در هر یک از سطوح حوزه انرژی نگاهی دقیق‌تر بیاندازیم. جدول 1.15 ابعادی از هستی که در آن زندگی می کنیم در انطباق با لایه‌های حاله. در جدول 2.15 نحوه تجلی آگاهی در هر یک از لایه‌های حوزه انرژی و تبلور لفظی یا کلامی این آگاهی قید شده است. آگاهی در سطح فیزیکی در قالب غریزه، واکنش‌های غیر ارادی و فعالیت خودکار اعضاء داخلی بدن تجلی می‌کند. تبلور کلامی این آگاهی در این مرتبه چنین است: من زنده ام. در سطح اتری آگاهی در قالب احساساتی چون لذت یا رنج جسمی بروز می نماید و پیام احساسات ناخوشایندی چون سرما یا گرسنگی در واقع یادآور نیاز ما به تجدید تعادل در حوزه انرژی است. با برقراری مجدد این تعادل، انرژی به طور موزون جریان خواهد یافت. آگاهی در سطح عاطفی در قالب عواطف بدوی بنیانی و واکنش‌های مختلف متجلی می شود. ترس، خشم و عشق نمونه‌هایی از این واکنش‌ها و عواطف هستند. بیشتر این عواطف با نفس ارتباط دارند. در سطح ذهنی آگاهی در قالب تفکر منطقی ظهور می‌یابد. اینجا طبقه ذهن تحلیلگر زنجیره‌ای یا تسلسلی است. در سطح اسیری آگاهی در قالب عواطفی قدرتمند ظاهر می شود. محدوده این عواطف فراسوی نفس بوده و تمام بشریت را در بر می گیرد. طبقه اسیری جهانی است به کلی متفاوت. سفرهای اسیری در اینجا صورت می گیرند و بر اساس توصیفات افرادی که این طبقه را آگاهانه تجربه کردند، در اینجا تفاوت‌هایی با طبقه فیزیکی به چشم می‌خورد. به عنوان مثال، اشیا شکلی سیال دارند و به جای انعکاس نور از خود نور می‌افشانند. در جهان اسیری ابزار جابجایی حرکت نیست، بلکه فرد صرفاً میبایست بر مقصد خود تمرکز نماید و این تمرکز را تا جایی ادامه دهد که به مکان مورد نظر برسد. جهت حرکت از جهت تمرکز تبعیت می کند، بدین معنی که اگر جهت تمرکز خود را تغییر دهید، جهت حرکت نیز تغییر می کند. قدرت تمرکز در این طبقه اهمیت بسیاری دارد. تفاوت‌ها و شباهت‌های طبقات فیزیکی و اسیری از دیدگاه فیزیکدانان موجب شگفتی نیست. اساس قوانین حاکم بر طبقه اسیری قانونی طبیعی است که واسطه‌ای از جنس لطیفتر، انرژی بالاتر و ارتعاشات سریعتر را در بر می‌گیرد. مسلماً این قوانین با قوانینی که ما در جهان فیزیکی میشناسیم مغایرتی ندارند. به نظر من به سهولت میتوان گفت قوانین فیزیکی در واقع موارد به خصوصی از قوانین عمومی هستند. منظور من از قوانین عمومی قوانین کیهانی است که بر کل عالم حاکم است، ولی در طبقه معنوی با جهانی دیگر روبرو میشویم که قوانین مخصوص به خود را داراست. از دیدگاه محدود من
این جهان به مراتب زیباتر، نورانیتر و دوست داشتنیتر از جهان فیزیکی است. در لایه پنجم، یعنی لایه کلیشه اتری، آگاهی به شکل مشیت برتر متجلی می شود. ما به واسطه همین آگاهی و از طریق نامگذاری و توصیف اشیا آنها را به اراده خود متجلی می کنیم. در لایه آسمانی تجلی آگاهی در قالب احساسات برتری چون عشق مشاهده می شود. این عشق فراسوی عشق انسانی بوده و عشقی عالمگیر است که تمامیت حیات را در بر می گیرد. در لایه هفتم آگاهی در مفاهیم برتر ظهور می کند. مفاهیمی چون الگوهای دانایی یا اعتقادی، نواختهای خلاق اولیه ما که در دانایی ما ریشه دارند، از اینجا برمیخیزند. این دانایی نه تنها دانش زنجیره‌ای بلکه دانش مطلق را نیز در بر میگیرد. نیروی خلاق اولیه از برترین کالبد معنوی برمیخیزد و سپس به حوزه کالبد اسیری وارد می شود. به عبارت دیگر می توان گفت عناصر و انرژی های لطیفتر کالبدهای معنوی موجب خیزش ارتعاشاتی در کالبد اسیری می کردند. ارتعاشات اسیری که در تطابق با ارتعاشات کالبد معنوی به وجود آمدند، به نوبه خود موجب بروز ارتعاشاتی دیگر در سه کالبد تحتانی می شوند. این روند به سوی مراتب تحتانی تا سطح ارتعاشی کالبد فیزیکی یا جسم ادامه می یابد. پدیده القایی ارتعاشات همان خاصیتی است که موجب می شود لرزش یا دیاپازون در اتاقی موجب ارتعاش دیاپازون دیگری در همان اتاق شود. هر یک از کالبدها بر اساس ابعاد آگاهی و سطح ارتعاشی خود این ارتعاشات را به ظهور می‌رسانند. به عنوان مثال، نیروی خلاقه‌ای که در لایه معنوی تولید و به طبقه اسیری منتقل می شود، در این طبقه به شکل عواطفی گسترده در می آید. این نیرو در حرکت به سوی مراتب پایینتر به ترتیب به صورت افکار، احساسات تخصص یافته و سپس حواس فیزیکی ظاهر می شود و کالبد فیزیکی به طور غیر ارادی به واسطه سیستم مستقل عصبی خود بدان پاسخ می دهد. سیستم عصبی مذکور در صورت دریافت محرک مثبت در وضعیتی آرام و در صورت دریافت محرک منفی در وضعیت تهاجمی قرار می گیرد. روند خلاق تندرستی هنگامی تضمین می گردد که نیروی خلاقی تولید شده در ابعاد معنوی بر اساس قوانین کیهانی یا فلکی هدایت شود. شکل 3-15 هنگامی که کالبد کتری با ارتعاشات برتر معنوی همسو باشد، دانایی مطلق آن آگاهی به خصوص را متجلی می کند. تبلور کلامی این آگاهی چنین است: میدانم که با خداوند یکی هستم. مفهوم این تجربه وحدت با خالق در عین حفظ فردیت است. آگاهی مذکور به نوبه خود موجب خیزش احساس عشق کیهانی در کالبد آسمانی می گردد. احساس وحدت با خداوند به نوبه خود در لایه کلیشه‌ای کتری موجب همسو شدن فرد با مشیت الهی می شود و این نیز در لایه اسیری در قالب عشق به بشریت ظهور می یابد. تجربه عشق به بشریت بر لایه ذهنی تأثیر می گذارد و مفاهیم مربوط به حقیقت را به کالبد ذهنی متبادر می کند. ارتعاشات مذکور در کالبد ذهنی سپس بر اساس قوانین القایی
به عنصر و انرژی کالبد عاطفی منتقل می شوند و در آنجا به شکل احساسات رخ می نمایند. اگر مفهوم حقیقت با قانون فلکی همسو باشد، عواطف به وجود آمده موزون بوده و مورد پذیرش فرد قرار می گیرند و اجازه عبور می یابند. بدین ترتیب این عواطف محبوس نخواهند شد. این جریان سپس به کالبد اتری منتقل می شود که در نتیجه احساساتی خوشایند به وجود می آید که موجبات سوخت و ساز طبیعی انرژی حوزه انرژی کیهانی را فراهم می کند. این انرژی برای تغذیه کالبد اتری ضروری است و برای حفظ ساختار و انجام وظیفه این لایه مورد نیاز است. در این گذر تعادل طبیعی انرژی های یین و ینگ در کالبد اتری نیز تأمین می گردد. سپس حساسیت طبیعی بدن که محصول جریان طبیعی احساسات است، موجب افزایش هوشیاری حواس بدن می شود. این روند به نوبه خود به تغذیه سالم و فعالیت بدنی مفید تبدیل می شود. کالبد اتری سالم کالبد فیزیکی سالم را حفاظت و مراقبت می کند. در جسم سالم چرخه های شیمیایی و فیزیکی در تعادل باقی می مانند، کار خود را به طور عادی انجام می دهند و موجب دوام تندرستی جسمی می گردند. در دستگاهی سالم انرژی ها در هر کالبد یا لایه متعادل باقی می مانند و تعادل سایر کالبدها را نیز موجب می گردند. بدین ترتیب تندرستی حفظ می شود و به جذب تندرستی بیشتر منجر می شود. مراحل تشکیل بیماری در سیستم بیمار شکل 4-15 همین روند نزولی برقرار است، با این تفاوت که نیروی خلاقه اولیه پس از جدا شدن از کالبد معنوی مختل می شود و برخلاف قوانین کیهانی عمل می کند. این اختلال هنگامی رخ می دهد که محرک خلاق اولیه با مانعی از انرژی یا اختلالی در درون حوزه انرژی برخورد کند. هنگامی که محرک اولیه بر سر راه خود به سوی لایه‌های متراکمتر حوزه مختل می شود، با انتقال یافتن به لایه بعدی به این اختلال ادامه می دهد. من حتی در لایه هفتم حاله نیز اختلالات اولیه‌ای را مشاهده کردم که همچون شبکه‌ای در هم پیچیده یا پاره خط‌هایی از جنس نور بودند. این اختلالات معنوی همواره با باورهای اعتقادی در زندگی ارتباط دارند و بنابراین در کارمای فرد ریشه دارند. کارما از نظر من تجربیاتی در زندگی است که از سیستم اعتقادی انسان به وجود می آید و تا زمانی برقرار است که برای پاکسازی آن اقدام شده به حقیقتی برتر ملحق شود. اختلال در لایه هفتم به سیستم اعتقادی مخدوش شده مربوط است. به عنوان مثال این باور که من از دیگران برترم اختلالی است که با محبوس کردن عشق در لایه آسمانی و مخدوش کردن آن بر کالبد آسمانی اثر می‌گذارد. چنین فردی عاشق تسلط یافتن بر دیگران است. نور لایه آسمانی در این حالت احتمالاً بسیار ضعیف می‌گردد. این وضعیت لایه پنجم را تحت تأثیر قرار می‌دهد و آن را نیز مخدوش می‌کند. فرد تلاش می‌کند تا برتر باشد. پاسخ لایه اسیری به این موج اشتیاق به سلطه‌جویی است. این کیفیت موجب بروز انسداد یا توده‌های سیاه از جنس انرژی راکت در کالبد اسیری می‌گردد. کالبد ذهنی این اندیشه را به فرد القا می‌کند که او از دیگران برتر است.
خوشبختانه هیچ کس نمیتواند برای مدتی مدید خود را فریب دهد. بنابراین دیر یا زود وجه متضاد این باور به حوزه ذهن وارد می شود. تجلی لفظی این وجه متضاد چنین است: اگر از دیگران برتر نیستم، بنابراین پسترم. در اینجا بنبستی ذهنی خلق می شود که به معنی اختلالی در ساختار کالبد ذهنی است. سپس در نیروی درونی حیاتی فرد اشتیاقی به وجود می آید که به دو جریان کاملا متضاد تقسیم می شود. در اینجا بنبستی ذهنی خلق می شود که به معنی اختلالی در ساختار کالبد ذهنی است. سپس در نیروی درونی حیاتی فرد اشتیاقی به وجود می آید که به دو جریان کاملا متضاد تقسیم می شود و در نتیجه فرد را اسیر دوگانگی می سازد. مثال دیگری از این تناقض چنین است: از عهده آن کار بر نمی آیم، از عهده هر کاری بر می آیم. در اینجا نیز بنبستی در انرژی و ارتعاشات کالبد ذهنی به چشم می خورد. اگر انسان این بنبست را از میان بر ندارد، ممکن است به قالب فکری مجزایی مبدل شده و به حوزه آگاهی رسوخ کند. این امر کالبد عاطفی را تحت تأثیر قرار می دهد به وسیله خاصیت الغایی که قبلا تشریح شد و باعث ایجاد ترس می شود، زیرا فرد خود را قادر به حل این معضل نمی بیند. این ترس بر مبنای توهم استوار است و برای او غیر قابل پذیرش است. بنابراین به دور آن حصاری می کشد و پس از مدتی حتی ممکن است آن را به فراموشی سپارد. از آنجا که در این مرحله جریان احساسات در کالبد عاطفی با مانعی روبرو گشته است، یعنی توده ها و لکه های سیاه بیشتری از جنس انرژی راکت، این انقطاع در جریان انرژی به شکل خطوطی در هم تنیده یا پاره خطهایی از جنس نور به کالبد اتری سرایت می کند. از آنجا که این خطوط به شکل ساختار شبکه‌ای طوری یا خطوط نیرو هستند و می توانند برای رشد سلول‌های کالبد فیزیکی در حکم زهدان باشند، مشکل کالبد اتری در اینجا مستقیما به کالبد جسمی منتقل می شود و بیماری در جسم ظاهر می شود. در مثالی که ذکر شد، جدول 4-15، ترس می تواند لایه اتری را در ناحیه شبکه خورشیدی مسدود نماید که موجب افزایش بیش از حد یین در آن منطقه می گردد. البته این در صورتی است که فرد قادر به حل این بلا تکلیفی به خصوص نباشد. اگر این اختلال ادامه یابد، فعل و انفعالات شیمیایی بدن نیز مختل شده و در نتیجه دستگاه بدن از تعادل خارج می شود و در نهایت بیماری به وجود می آید. در این مثال افزایش بیش از حد یین در شبکه خورشیدی می تواند موجب افزایش ترشح اسید معده و در نهایت زخم معده گردد. بنابراین در دستگاه بیمار انرژی های ناموزون کالبدهای برتر دائما به کالبدهای تحتانی منتقل می شوند و در نهایت بیماری جسمی به وجود می آید. در دستگاه بیمار حساسیت حواس جسمی کاهش می یابد و این روند ممکن است سبب کاهش حساسیت نسبت به نیازهای بدن گردد. این کاهش حساسیت می تواند در رژیم غذایی ناقص متجلی شود و سبب پیدایش چرخه بسته منفی شود که در آن انرژی ناموزون اختلال بیشتری را به وجود می آورد. هر کالبدی که مخدوش یا دچار عدم تعادل شده است، اثر مشابهی را بر همسایه فوقانی خود خواهد گذارد. بیماری همواره تمایل به ایجاد بیماری بیشتر دارد. مشاهداتی که از طریق حس برتر داشتم نشان می دهد که در لایه‌های زوج حاله بیماری در شکل انسدادها یا موانعی از جنس انرژی و بر سر راه انرژی بروز می کند که در
فصول قبل در این مورد سخن گفتیم. این انسداد را می توان انرژی کمتر یا بیشتر از حد طبیعی و متعادل نامید که تیره و راکد است. در لایه‌های فرد، بیماری در قالب اختلال در شکل طبیعی انرژی یا شبکه‌ای در هم پیچیده ظاهر می شود. ممکن است در هر یک از این لایه‌های فرد حفره‌هایی در شبکه طوری به وجود آید. داروها تأثیر چشمگیری بر حاله ندارند. من توده های سیاهی را در کبد مشاهده کردم که تأثیر داروهایی بوده که در مداوای بیماری‌های پیشین به مصرف رسیده بود. بیماری هپاتیت حتی تا سالها پس از درمان ظاهری رنگی نارنجی زرد در کبد به جای می‌گذارد. مواد رنگینی که برای عکسبرداری از نخاع به ستون فقرات تزریق می‌شوند، اگرچه انتظار می‌رود ظرف 1 یا 2 ماه جذب شوند، حتی تا 10 سال پس از تزریق قابل مشاهده هستند. شیمی درمانی تمام لایه‌های مختلف حوزه انرژی را مسدود می‌کند و به خصوص بر کبد که لعابی به رنگ قهوه‌ای متمایل به سبز بر آن می‌نشیند، اثری منفی بر جای می‌گذارد. اشعه درمانی لایه‌های ساختاری یا فرد را تحلیل می‌برد و ظاهری همانند جوراب نایلونی سوخته به آن می‌دهد. عمل جراحی در لایه اول حاله زخم‌هایی باقی می‌گذارد و گاهی این جای زخم حتی تا لایه هفتم به وجود می‌آید. این جای زخم‌ها، اختلالات و انسدادها می توانند با کمک و یاری خود کالبد فیزیکی شفا یابند. هنگامی که عضوی در عمل جراحی برداشته می شود، عضو اتری مذکور هنوز قابلیت بازسازی دارد و در حفظ تعادل کالبدهای برتر از کالبد فیزیکی تأثیر می گذارد. تصور می کنم زمانی فرا رسد که با کسب دانش بیشتر در مورد حاله و بیوشیمی خواهیم توانست موجبات رشد مجدد عضوی که برداشته شده را فراهم کنیم. از آنجا که چاکراها بیشترین انرژی را دریافت می کنند، در سیستم انرژی کانون تعادل بسیار مهمی محبوس می گردد. اگر چاکرایی از تعادل خارج شود، بروز بیماری حتمی است. هرقدر عدم تعادل در چاکرای بیشتر باشد، بیماری خطرناکتری را شاهد خواهیم بود. همانطور که در فصل 8 و شکل 2-8 دیدیم، چاکراها در حکم گرداب‌هایی از انرژی هستند که از تعدادی مخروط‌های کوچکتری تشکیل شدند. پرده محافظی بر دهانه ورودی این انرژی در چاکرای بزرگسالان قرار دارد. در هر سیستم انرژی سالم این مخروط‌های چرخنده به طور هماهنگ و در توازن با سایر مخروط‌ها به دور خود میچرخند و وظیفه جذب انرژی از حوزه انرژی کیهانی را به خود انجام میدهند. هر یک از این مخروط‌ها با فرکانس بخصوصی تنظیم شدند، اما در سیستم بیمار این گرداب‌ها با یکدیگر هماهنگ نیستند. مخروط‌های انرژی که این گرداب‌ها را می‌سازند ممکن است دارای حرکتی سریعتر یا کندتر از حد معمول، منقبض و کوچک یا شل و وارفته و بزرگ گردند. گاهی در الگوی انرژی چاکراها گسستگی هایی به چشم می‌خورد. هر مخروط ممکن است تماماً یا قسمتی فرو ریخته یا معکوس گردد. این اختلالات با اختلالات اعضاء بدن یا بیماری‌های به خصوص در آن نواحی مرتبط هستند. به عنوان مثال، دکتر شافیکا گاراگولا در کتاب به سوی خلاقیت از بیماری یاد می کند که دچار اختلال مغزی بود. یکی از مخروطهای چاکرای تاج این بیمار سست و آویزان بود، یعنی در وضعیت طبیعی قرار نداشت. همچنین در جایی که انرژی میبایست به اطراف منشعب میشد، در نمودار مغز گسستگی هایی به چشم میخورد. این شکاف
در جریان انرژی در مکانی قرار داشت که قبلاً مورد عمل جراحی قرار گرفته و قسمتی از آن برداشته شده بود. جان پیراکس در کتاب پرونده دلشکستگان مشاهده اختلالاتی را در چاکرای قلب بیماران مبتلا به آنژین صدری و بیماری‌های کرونری قلب گزارش داده است. چاکراها در این وضعیت به جای اینکه گرداب‌های شفاف و چرخانی باشند، به وسیله عنصری تیره مسدود و راکد شده و دارای حرکتی بطئی بودند. در شکل 5-15 مثالهای به خصوص از مشاهدات خود را در مورد چاکراهای تغییر شکل یافته ارائه دادم. اولین تصویر 5-15 الف نشانگر تغییر شکل چاکرا در تمام مواردی است که بیمار مبتلا به هایتال هرنیا بوده است. چاکرای شبکه خورشیدی دارای 8 گرداب یا مخروط کوچکتر است. در این شکل مخروط کوچکی که در سمت چپ و در ربع بالایی چاکرا قرار دارد مانند فنری است که از جا در رفته است. این تغییر شکل در تمام لایه‌های حوزه تا کالبد هفتم به چشم می‌خورد. شکل 5-15 به نوک یکی از مخروط‌های کوچک را که به بیرون کشیده شده است به تصویر می‌کشد. چنین تغییر شکل و اختلالی را در چاکراهای بسیاری مشاهده کردم. هنگامی که دنبالچه آسیب می‌بیند، این اختلال در چاکرای اول ظاهر می‌شود. هنگامی که شوک روانی شدیدی به فرد وارد شود، همین اختلال در چاکرای شبکه خورشیدی ظاهر می‌گردد. بسیاری از اوقات این حالت در اثر شوک حاصل از عمل جراحی نیز در منطقه مورد جراحی قرار گرفته به چشم می‌خورد. شکل 5-15 جیم نشان دهنده چاکرایی راکد است. بیماری که به آنژین صدری مبتلاست در ناحیه چاکرای قلب خود دارای انرژی راکد می باشد. 3 بیمار که مبتلا به ایدز بودند و من آنان را معاینه کردم در چاکرای اول و دوم خود دچار رکود بودند. این رکود گاهی تمام حوزه انرژی را تا لایه هفتم در بر می‌گیرد. گسترش این اختلال در چاکراهای لایه‌های دیگر به شدت بیماری بستگی دارد. در تصویر 5-15 دال چاکرای پاره شده بیماری که به سرطان مبتلاست دیده می شود. در این مورد نیز این اختلال در 7 لایه حاله مشاهده می شود. ممکن است چاکرایی پاره شود ولی تا 2 سال بعد یا مدت طولانی تر سرطان آشکار نگردد. پرده محافظ دهانه این چاکرا کاملا دریده شده است. در افرادی که مبتلا به سرطان‌های بسیار حاد هستند، لایه هفتم از پایین پا در مسیر چاکراهای اول، دوم و سوم تا چاکرای قلب دریده شده است. این پارگی در لایه هفتم موجب از دست دادن مقادیر متنابهی از انرژی می گردد. علاوه بر از دست دادن انرژی، در این وضعیت بیمار در معرض دریافت انواع تأثیرات خارجی است که او را نه تنها از نظر روانی بلکه از نظر جسمی تهدید می کنند. در این حالت حوزه انرژی قادر نیست انرژی های مضر را از خود دور نگاه دارد. شکل 5-15 نمایانگر کشیدگی چاکرا به یک سو است. این اختلال را معمولاً در چاکرای اول مشاهده می کنیم. افراد مبتلا به این نقیصه بیشتر انرژی خود را از طریق یکی از پاها به زمین متصل نمودند و پای دیگر آنان ضعیف است. معمولاً این حالت در اثر گیر کردن دنبالچه در یک سو به وجود می آید. به تدریج متقاعد شدم که هر یک از مخروطهای چاکرا انرژی عضو به خصوصی از بدن را تأمین می کنند. به عنوان مثال هرگاه اختلالی در لوز المعده به وجود آید،
در یکی از مخروطهای معین سمت چپ شبکه خورشیدی درست زیر مخروط مربوط به هیتا ایلهرنیا اختلال و تغییر شکل به وجود می آید. در حالی که در اختلالات کبدی مخروط دیگری در همان چاکرا مختل می گردد، یعنی مخروطی که به کبد نزدیکتر است. شکل 5-15 واو نمایانگر تغییر شکلی است که در اثر یک دوره طولانی و سنگین درمانی به وجود می آید. زنی که به همراه پسر معتادش 1 هفته گروه درمانی را از سر گذرانده بود، با مخروطی کاملا باز در شبکه خورشیدی به منزل بازگشت. این مخروط رنگ پریده و تقریباً بدون حرکت و فاقد سپر محافظ بود. از آنجا که من 1 هفته بعد متوجه این نقیصه شدم، توانستم پیش از بروز آسیب بیشتر حاله را ترمیم کنم. در غیر این صورت عضو مرتبط با آن مخروط ضعیف، یعنی کبد، دچار مشکل می شد. تغییر شکل چاکراها انواع گوناگونی دارد. آن گونه که خواهید دید بسیاری از این اختلالات انحرافات ساده‌ای هستند. من چاکراهایی را دیدم که در عمل پشت و رو شدند، یا به شدت پهن و یا به شدت کوچک گشتند. همه این موارد در نهایت به بیماری منجر می گردند و همه با انرژی، آگاهی یا تبلور سیستم اعتقادی فرد و تجربیات او ارتباط دارند که در این مورد قبلا بحث کرده ایم. به بیانی دیگر، بیماری در هر یک از لایه‌های حاله خود را در همان سطح آگاهی منطبق با آن کالبد ظاهر می کند. هر یک از این تجلیات شکلی از رنج هستند، خواه جسمی، عاطفی، ذهنی یا معنوی. درد مکانیزمی درونی است که برای تصحیح وضعیت موجود به ما هشداری می دهد. درد توجه ما را به این واقعیت جلب می کند که اشکالی در کار است و ما را وادار می کند تا در این مورد اقدامی به عمل آوریم. چنانچه قبلاً به ندای درون خود گوش نداده باشیم و در استمرار تجاهل خود اصرار ورزیم، در نهایت این درد است که ما را وادار می کند دست به کار شویم. درد درخواست کمک از دیگران را به ما می آموزد. بنابراین می توان آن را کلید آموزش‌های روح دانست. تمرینی برای کشف مفهوم شخصی بیماری. در این روند شفا، آموزش پرسش کلیدی این است که این بیماری برای من چه معنایی دارد؟ جسمم چه پیامی به من می‌دهد و من به چه طریق هویت خیش را فراموش کردم؟ بیماری پاسخی معین بر این پرسش است که این درد چگونه به من خدمت می‌کنند. همه ما تا حدودی آفریننده بیماری در بدن خیش هستیم. اگر به گذشته بازگردید و علت اصلی را بیابید، همواره آن را بر اساس فراموشی هویت استوار می‌بینید. تا زمانی که به غلط می‌اندیشیم برای داشتن فردیت باید منفک و مجزا از دیگران باشیم، در کار آفرینش بیماری هستیم. در اینجا مجدداً به همان مفهوم آغازین می‌رسیم: اعتقاد به ماهیتی بر اساس الگوی هالوگرام در هستی. مروری بر فصل 15. 1. رابطه بیماری‌های پسیکوسوماتیک و حاله چیست؟ 2. از بعد حوزه انرژی انسان علت اصلی پیدایش بیماری چیست؟ 3. چگونگی بروز بیماری در حاله را تشریح کنید. سرفصل‌هایی برای اندیشیدن. 4. چند دقیقه در مورد شیوه بروز بیماری جسمی به مدیتیشن بپردازید و سپس این شیوه را تشریح کنید. 5. باورها چگونه تجربیات ما را شکل می‌دهند و حوزه انرژی انسان در این گذر دارای چه نقشی است. فصل 16. نگاهی کلی به روند شفاگری.
شفاگر در برابر بیماران و حرفه طبابت 3 وظیفه دارد. دیدگاهی متفاوت و وسیع‌تر نسبت به علل بیماری و شیوه‌های درمان، دسترسی به اطلاعات طبی یا دانسته‌های مربوط به هر یک از تجربیات زندگی که با ابزار رایج در دسترس نیست و رابطه مستقیم و بلاواسطه با بیمار جهت پرورش قابلیت‌های مربوط به شفاگری در خود بیمار. هر قدر هم که نتیجه کار معجزه‌آسا به نظر آید، شفاگر در واقع بدین طریق با بهره‌گیری از خواص موجود در طبیعت انسان بیمار را وادار به شفای خود می کند. هرچند این خواص از نظر افرادی که با حرفه شفاگری آشنا نیستند فراسوی پدیده‌های طبیعی قرار داشته باشند. بدن و دستگاه انرژی ما به طور طبیعی میل به تندرستی دارد. شفاگر طرق و ابزاری برای برقراری سلامتی در اختیار دارد. البته پزشکان نیز با همین اصول سر و کار دارند، اما با وجود این همه مباحث تئوری و رویارویی روزافزون با بیماری‌های مختلف، بسیاری از پزشکان در درمان گروه به خصوصی از بیماری‌ها تخصص می‌یابند که البته گاهی نیز ممکن است در کار خود توفیق نیابند. تندرستی از دیدگاه شفاگر نه تنها به معنی سلامتی جسمی است، بلکه در حکم تعادل و توازن در همه اجزای حیات می باشد. عمل شفا در واقع نوعی یادآوری است، یادآوری هویت. از دیدگاه حاله، شفا عبارت است از برقراری مجدد نظم و تعادل در تمام اجزا یا کالبدهای حاله، هنگامی که انرژی در تمام کالبدها متعادل گردد تندرستی برقرار می شود. در این گذر روح درسی آموخته و در نتیجه درباره حقیقت هستی دانش بیشتری کسب کرده است. امروزه 2 روش مختلف برای شفا وجود دارد. شفای درونی که تعادل و تندرستی را در تمام لایه‌های حاله برقرار می‌سازد. روش انجام دادن این کار بذل توجه و تمرکز بر خصوصیات جسمی، عاطفی، ذهنی و معنوی بیمار است. روش دوم شفای برونی است که تعادل مجدد در تمام لایه‌های حاله را به وسیله استخراج انرژی از حوزه کیهانی ایجاد می‌کند. به نظر من شفای درونی اهمیت بیشتری دارد، ولی شفای برونی می‌تواند به عنوان مکمل به کار رود. مراحل شفای درونی. شفای درونی انرژی هر یک از کالبدهای حاله را به واسطه تمرکز بر تجلی اختلال در همان لایه و تصحیح و ترمیم آن لایه به خصوص با استفاده از روش دست کشیدن متعادل می نماید. به جدول 1.16 مراجعه کنید. این القا تعادل در توازن انرژی در کالبدهای دیگر نیز مؤثر خواهد بود. روش شفای درونی که به شفای همه جانبه موسوم است در فصل 22 مفصلاً تشریح خواهد شد. در اینجا این شیوه را به طور خلاصه تشریح می کنم. شفای لایه کلیشه‌ای کتری مستلزم وارد نمودن سیستم اعتقادی نادر است به حوزه آگاهی و مبارزه با آن است. عمل شفا در سطح 7 حاله انجام می شود. این شفا بیشتر مشتمل بر ترمیم و تجدید بنای کالبد 7 در مناطق آسیب دیده است. ترمیم لایه 7 به طور خودکار لایه 6 را برای دریافت انرژی کالبد آسمانی یعنی عشق می گشاید. در مرتبه آسمانی شفاگر در کانون عشق آسمانی یا کیهانی قرار می گیرد و همچون
مجرایی آن را به سوی بیمار هدایت می کند. در مرتبه کلیشه‌ای اتری، کالبد مذکور به وسیله پاکسازی و شارژ کالبد و بذل عشق انجام می شود. شفاگر در اینجا خود را در مسیر عشق به بشریت قرار می دهد و مجرای عبور آن به سوی بیمار می گردد. این عمل برای لایه ذهنی فرصتی فراهم می کند تا از تنش رها شده سپر دفاعی مربوط را کنار گذارد. در لایه ذهنی شفاگر الگوهای نادرست تفکر را در آن کالبد به مبارزه می طلبد. اساس و منشأ این الگوهای تفکر منطق و استدلالهای دوران کودکی بیمار است، یعنی هنگامی که شوکی را تجربه کرده است، هنگامی که فرد در سنین بالاتر از وجود این الگوها آگاه می شود، می تواند آنها را به سهولت تشخیص داده و الگوهای تفکری رشد یافته تری را جایگزین کند. روش مورد استفاده شفاگر در تجدید ساختار این لایه کمک به بیمار در یافتن راه حل‌های نوین برای مشکلات قدیمی است. در کالبد عاطفی شفاگر با بکارگیری فن پاکسازی و شارژ لایه مربوطه عواطف محبوس شده در این لایه را آزاد می کند. گاهی این عمل موجب تجدید خاطره شوک‌های قدیمی و تجربه مجدد عواطف محبوس شده می گردد. گاهی نیز این موانع بدون آگاهی بیمار رفع می شوند. در لایه اتری برای برقراری مجدد تندرستی و نیروهای کالبد، تصحیح مسیر انرژی و ترمیم ساختار لایه ضروری است. در سطح جسمی یا فیزیکی برای از بین بردن موانع جسمی مانند کشیدگی عضلات، چربی یا ضعف از تمرینات جسمی و اصوات استفاده می شود. در شیوه شفای همه جانبه همه کالبدهای بیمار تحت درمان قرار می گیرند. این عمل گاه در جلسات درمانی اختصاصی و گاه در درمانهای گروهی انجام می شود. معمولاً در این روش پس از اینکه تمام کالبدها به حالت تعادل درآمدند، در آخرین وهله تندرستی در جسم ظاهر می گردد. این بهبودی ممکن است در طی یک جلسه درمان یا حتی سالها به وجود آید. شاید تعجب کنید که شفاگران چگونه این کار را انجام می دهند. آنها از طریق حس برتر خویش به انواع اطلاعات دسترسی دارند. مراحل شفای برونی برای تقویت و تسریع تأثیرات روش فوق که شیوهی اساسی است، فنون دیگری نیز به این روند افزوده می گردند که در بسیاری از موارد کاملا ضروری هستند، زیرا نمی توان بیماری های جسمی را که معلول الگوهای نادرست اعتقادی هستند پیش از تصحیح کامل الگوی اعتقادی فوق به حال خود رها کرد. گاهی برای نجات زندگی بیمار انجام شفای برونی ضروری است، اما اگر در عین حال شفای درونی یا همه جانبه نیز آغاز گردد و با الگوی اعتقادی نادرست مبارزه‌ای صورت نگیرد، بیماری فوق حتی پس از زائل شدن علائم موجود مجدداً در جسم رخنه می کند. با گسترش و پیشرفت حال درمانی بسیاری از روش‌های درمانی در حال توسعه هستند و اینک صحت و قابل اعتماد بودن این روش‌ها اثبات شده است. بسیاری از پزشکان برای حفظ تندرستی انسان بر رژیم غذایی، مواد خوراکی مانند ویتامین‌ها و مواد معدنی، ورزش و سایر برنامه‌های منظم تأکید می‌کنند. در سراسر کشور متخصصین امور درمانی در رشته‌هایی چون هومیوپاتی، طب سوزنی، ماساژ تخصصی دستن در کار حفظ تندرستی انسان هستند.
مردم به طور روزافزون برای پیشگیری از هر گونه بیماری خطرآفرین به برنامه‌های منظم تنظیم وزن، ورزش و چکاپ منظم روی می‌آورند. عمل شفاگری به وسیله دست کشیدن اکنون به صورت‌های مختلف در کشور به کار می‌رود. مردم به شمنیزم و سایر شیوه‌های شفاگری باستانی علاقه نشان می‌دهند. روانجراحان مرتباً به این مملکت می‌آیند و به درمان صدها نفر مشغول می‌گردند. جهان در آستانه انقلابی در زمینه طبابت قرار دارد. چرا؟ با ظهور فنون نوین و پایان یافتن دوران پزشکی خانوادگی، طبابت مانند گذشته علمی خصوصی نیست. در گذشته پزشک خانواده با آشنایی با تاریخچه خانواده عهدهدار امور طبی آنان می گردید و این آشنایی گاهی چند نسل را زیر پوشش می گرفت. امروزه پزشک حتی قادر به یادآوری نام بیمارانش نیست، زیرا تعداد آنان بسیار زیاد است. با در نظر گرفتن این تحول که بسیاری از اوقات به تکنولوژی پزشکی نوین مربوط می شود و موجب نجات زندگی افراد بیشماری می گردد، قبول مسئولیت حفظ جان تمام بیماران در تمام اوقات از عهده پزشک خارج است. اکنون این مسئولیت بر ذمه خود بیماران نهاده شده است، یعنی همانطور که باید باشد. این امر اساس انقلاب در پزشکی است. اینک بسیاری از مردم مایلند در حفظ تندرستی خود سهم بیشتری داشته باشند. بهترین شیوه برای هموار کردن راه این تحول نوین تلفیق روش‌های موجود و همانند گذشته خصوصی کردن طبابت است. پزشکان و شفاگران می توانند با یکدیگر همکاری کنند. با همکاری شفاگران و پزشکان برخورداری از امتیاز برترین تکنولوژی در کنار بیشترین مراقبت‌های شخصی برای هر بیمار میسر می‌گردد. بیایید ببینیم چگونه. در 3 موردی که در مقدمه این بخش ذکر شد، شفاگران می توانند به پزشکان کمک کنند. این 3 مورد عبارتند از ارائه بینشی وسیع‌تر درباره علل بیماری، تهیه اطلاعاتی که نمیتوان توسط روش‌های استاندارد روز بدان دست یافت یا حداقل در هنگام نیاز در دسترس نیست، عمل دست کشیدن برای ایجاد تعادل در دستگاه انرژی بیمار و تقویت و تسریع روند بهبودی. بسیاری از اوقات مورد اخیر نیرویی به بیمار می دهد که وجود آن برای نجات زندگی او ضروری است. در کلینیک ها شفاگر می تواند برای تعیین بیماری و تشخیص بالینی و یافتن علت اصلی بیماری با پزشک همکاری کند و با در نظر گرفتن همه جوانب در مورد شیوه بروز عدم تعادل در دستگاه انرژی و درجه شدت بیماری نظر دهد و با ارائه بینشی عمیق و همه‌جانبه در مورد عوامل بروز بیماری مربوطه، بیمار را در کشف مفهوم آن بیماری به خصوص و تأثیر آن در زندگی او یاری دهد. روش هایی که در تشخیص مورد استفاده شفاگر قرار می گیرند در فصل بعدی تشریح خواهند شد. شفاگر با بهره‌گیری از حس برتر می تواند در مورد نوع و مقدار داروی به خصوصی که می بایست مصرف شود، روش های مکمل درمانی، رژیم غذایی و تمرینات بدنی توصیه های لازم را دریافت و گوشزد کند. وی قادر است با یاری پزشک و استفاده از حس برتر خیش پرونده بیماری را پیگیری کند و درباره تغییرات مورد لزوم در مقدار مصرف دارو طی هفته‌ها، روزها یا حتی ساعات مختلف به بیمار کمک کند. با بکارگیری این شیوه شفاگر و بیمار می توانند با همکاری یکدیگر
در کنترل بیماری به درجه‌ای از دقت دست یابند که هرگز تصور نمی‌شد. شفاگر می‌تواند برای تشخیص مقدار تأثیر داروها یا سایر روش‌های درمانی در اندام‌های بیمار حاله او را بررسی کند. من شخصاً تا حدودی این کار را انجام داده و از نتیجه آن بسیار خرسندم. شفاگری به نام میتک ویرگاس را میشناسم که به مدت 3 سال به این روش با پزشکان کلینیک انجمن پزشکان ورشو در لهستان همکاری میکرد. این انجمن اساساً برای تجربه شیوه یاد شده تأسیس گشته بود. این تجربه بسیار موفقیت آمیز بود و انجمن مربوط هنوز به کار خود ادامه می‌دهد. پرونده‌های موجود در این کلینیک نشان می‌دهد که عمل دست کشیدن که در آنجا انرژی درمانی نامیده می‌شود، در موارد بسیاری مؤثر واقع شده است. برخی از این نمونه‌ها شامل بیماری‌های زیر هستند: بیماری‌های دستگاه عصبی یا مشتقات میگرن، تنگی نفس، شب‌ادراری، سردردهای یک طرفه، ضعف اعصاب، بیماری‌های پیسکوسوماتیک، زخم معده، چند نوع آلرژی، انسداد مجرای تخمدان، تومورهای خوشخیم، نازایی، دردهای آرتروزی و چند نوع درد دیگر. انرژی درمانی دردهای سرطانی را کاهش داده، مصرف مسکنهای آرامبخش را کم می کند. تقریباً در تمام موارد پزشکان شاهد آرامش بیمار پس از انجام انرژی درمانی بودند. درد بیمار یا از بین رفت یا تا حدود زیادی تسکین یافت و روند تجدید حیات به خصوص پس از عمل جراحی یا خارج ساختن عفونت تسریع شد. در کشور ما بسیاری از شفاگران و پزشکان مشغول به همکاری هستند. دکتر دولوروس کریگر سالها پیش در مرکز پزشکی نیویورک روش دست کشیدن را به پرستاران معرفی کرد. روزالین برویر مدیره مرکز نور شفابخش در گلندیل کالیفرنیا برای انجام دادن شفا به بسیاری از بیمارستان ها می رود و چندین طرح تحقیقاتی در مورد تأثیر دست کشیدن در انواع بیماری ها شرکت دارد. گروه دیگری از تحقیقات به استفاده از حس برتر مربوط می شد. در این بررسی ها محققین درباره این قابلیت و تأثیر آن دریافتند علل و شیوه درمان بیماری های ظاهراً لاعلاج مانند سرطان به کاوش پرداختند. شفاگر قادر است به کمک چشم باطن که در فصل آینده به تشریح آن خواهیم پرداخت، سیر تأثیر بیماری را در بدن مشاهده کند. این ابزار در تحقیقات حقیقتاً سودمند است. شفاگر با استفاده از حس برتر تشخیص می‌دهد که کدام یک از روش‌های درمانی فراگیر برای بیمار مناسب ترین است. این عمل به وسیله مشاهده درمان فوق بر حاله انجام می شود. بیمار می تواند با تمرکز بر بهترین و مناسب ترین شیوه درمانی و استمرار آن روند بهبودی خود را تصریح کند. به عنوان مثال، من در مشاهدات خود چنین نتیجه گرفتم که هر یک از شیوه های درمانی بر یکی از لایه های حاله بیشترین تأثیر را دارند. آبری وستلیک در کتاب الگوی تندرستی مشخص کرده که کدام یک از روش‌های باخفلاور در درمان کدام یک از لایه‌های حاله مؤثرتر است. طبق مشاهدات من، هرچه قدرت درمانی روش هومیوپاتی بیشتر باشد، تأثیر آن بر لایه‌های فوقانی‌تر حاله مشهود است. قدرت بالاتر از 1 مگا بر 4 لایه فوقانی اثر می‌گذارد و قدرت‌های کمتر بر لایه‌های تحتانی. به دلیل قدرت مهیب، درجات قدرتمندی در شفاگری به شفاگران نوآموز
می آموزند که کار خود را با قدرت‌های کمتر آغاز کنند. این به معنی کار بر روی کالبدهای تحتانی است و سپس هنگامی که روش مناسب درمان کشف شد به لایه‌های بالاتر بپردازند. در شیوه دست کشیدن بسیاری از شفاگران قادرند تشخیص دهند که بر کدام کالبد متمرکز شوند. همین امر در مورد روش مدیتیشن خوددرمانی صادق است. در این شیوه نیز فرد قادر است به همه کالبدهای حاله بپردازد. پرتو افکنی با دستگاه‌های تولید اشعه یا فرکانس نیز روشی است برای به حرکت درآوردن انرژی‌های شفابخش حوزه انرژی کیهانی. این روش علاوه بر تولید تشعشع انرژی‌های شفابخش را از کیهان دریافت می‌کند و به بیماری که در فاصله معینی قرار دارد انتقال می‌دهد. مقداری از خون بیمار یا یک تار موی او معمولاً به عنوان آنتن به کار می‌رود. پرتو افکن نیز می‌تواند به میل خود بر هر یک از کالبدها تمرکز یابد. فیزیوتراپ مسلماً به 3 کالبد تحتانی حاله دست می‌یابد. این امر در مورد گیاهان دارویی، ویتامین‌ها، داروها و عمل جراحی نیز صادق است. روش دست کشیدن، مدیتیشن درمانی، نور درمانی، صوت درمانی و بلور درمانی همه به لایه‌های فوقانی حاله دسترسی دارند. با تحقیقات بیشتر خواهیم توانست استفاده از هر یک از این روش‌ها را برای اخذ بهترین نتایج بیاموزیم. در مورد انواع شفاگری که ذکر شد، کتب بسیاری منتشر شده است. افرادی که به مطالعات بیشتر در این زمینه علاقه‌مندند می توانند از این کتب استفاده کنند. دانش هومیوپاتی نوشته دکتر جورج ویتولکاس، ابعاد تشعشعات نوشته دکتر دیوید تنسلی، شیوهی نوین برای تندرستی اثر دکتر خولیا دانتنفاس، طب سوزنی سنتی، اصل عناصر پنجگانه اثر دکتر دایان امکانلی. حرفه طبابت در کشور ما ابتدا جسم را متمه نظر قرار داد و در این زمینه به تخصص دست یافت. این تخصص به خصوص در زمینه بیماری‌های اعضا به چشم می‌خورد. روش‌هایی که بیشترین کاربرد را دارند استفاده از داروها و عمل جراحی است. اثرات عمیق جانبی یکی از بزرگترین مشکلات این روش هاست. هنوز برای کشف اثرات داروها بر کالبدهای برتر تحقیقاتی صورت نگرفته است. در عوض تأثیرات این داروها هنگامی مشاهده می شود که مشکل ایجاد شده به کالبد فیزیکی رخ نمی کند. من تأثیرات جانبی داروهایی را مشاهده کردم که تقریباً 10 سال از مصرف آنها گذشته بود. مثلا دارویی که در درمان هپاتیت به کار رفته بود 5 سال بعد به نقص در سیستم ایمنی بدن منجر شد. ماده رنگی قرمزی که برای عکسبرداری نخاع استفاده شده بود 10 سال بعد مانع معالجه اعصاب نخاعی گشت. پیش به سوی روش درمانی فراگیر. به اعتقاد من در آینده روش‌های فراگیر درمانی موجب پیوند حجم وسیع دانش پزشکی سنتی و دانش منظم و هماهنگ دستگاه‌های انرژی کالبدهای برتر خواهد شد. روش‌های فراگیر آینده بر اساس نیاز بیمار در آن واحد بیماری تمام سطوح حال را تشخیص داده نسخه لازم را تجویز می کند و شیوه های درمانی درونی و برونی را با هم تلفیق خواهد کرد. پزشکان، ماساژورها، هومیوپاتها، شفاگران، متخصصین بازپروری طب سوزنی و غیره برای تسریع روند درمان با یکدیگر همکاری خواهند کرد. دستاندرکاران معالجه بیماران آنان را به دیده روحی خواهند نگریست که در راه سفر بازگشت به خویش برتر یا خویش الهی است و بیماری یکی از طرق هدایت روح در مسیح صحیح
در این سفر خواهد بود. برای این کار بر ماست که روش‌های پیشرفته تحلیلی حرفه پزشکی را در کاوش اسرار کالبدهای برتر به کار گیریم تا اطلاعات دقیق و کاربردی لازم را درباره عملکرد و ساختار آنها به دست آوریم. ما نیازمند طرح‌های تحقیقاتی تلفیقی هستیم تا روش‌های درمانی کالبدهای برتر و دانش پزشکی مورد آزمایش قرار گیرند و در نتیجه اثرات محصول تلفیقی به دست آمده محک زده شود. باید دید داروهای آلوپاتیک و معالجات هومیوپاتی چه تأثیری بر یکدیگر دارند. کدام یک با دیگری هماهنگ است یا بیماری را تشدید می کند. کدام یک مضر است و نباید با دیگری به کار رود. باید سعی کنیم تا برای مشاهده لایه‌های انرژی در حال شیوه‌ای در تحقیقات ابداع کنیم. از آنجا که کالبد اتری در مقایسه با سایر کالبدها از عنصر متراکمتری تشکیل شده است و به کالبد فیزیکی شباهت بیشتری دارد، بنابراین ابتدا باید در مورد آن تحقیق کنیم. اگر می توانستیم تصویری از ساختار شبکه‌ای کالبد اتری تهیه کنیم تا تعادل یا عدم تعادل انرژی در آن را تشخیص دهیم، چه ابزار مفیدی در دست داشتیم. با استفاده از چنین اطلاعاتی و انجام دادن مطالعات بیشتر قادر بودیم برای تجدید تعادل در کالبد اتری روش‌های عملی‌تر و مؤثرتری بیابیم و بدین ترتیب در آینده به تحقیق درباره روش‌هایی می‌پرداختیم که کالبدهای برتر از اتری را نیز در بر گیرد. بدین ترتیب می‌توانستیم هر اختلالی را پیش از نفوذ به جسم درمان کنیم. در چنین شرایطی من تمام توان خود را برای تربیت شفاگران حرفه‌ای به کار می‌بردم. این را به خصوص در مورد پزشکان انجام می‌دادم تا حوزه انرژی را در عمل تجربه کنند و بدین وسیله بتوانند روند رشد بیماری را عملاً در درون بیمار مشاهده کنند. همکنون نیز برخی از پزشکان در پی چنین تجربیاتی هستند. آنها بیمارانی را که با مشکلات بسیار حادی روبرو هستند به نظر شفاگران می‌فرستند. البته معمولاً این کار را به طور مخفی انجام می‌دهند. زمانی فرا رسیدی که از پستوها به در آییم و در قالب گروهی منسجم با یکدیگر همکاری کنیم. تصور کنید افرادی که در امر مشاهده جریان‌های انرژی در درون بدن متخصص و متبحرند تا چه حد می‌توانند به پیشبرد تحقیقات پزشکی کمک کنند. آزمایش‌ها و مشاهدات به جای تمرکز بر حیوانات آزمایشگاهی می‌توانند بر روی بیمار حقیقی و نیازهای حقیقی او انجام گیرند. هنگامی که فرد قادر گردد شیوه درمان بیماری را عملاً ببیند، برنامه درمانی هر بیمار به طور مجزا تنظیم و اجرا خواهد شد. به گفته هیوآن، عنصری معین که به مقدار معین در زمان معین به فردی داده شود، به عنوان عنصری جدید و استحاله‌گر عمل می کند و با کمترین عوارض جانبی در کوتاه‌ترین زمان ممکن به مؤثرترین شکل موجب ظهور تندرستی می گردد. منظور او صرفاً تندرستی فیزیکی نیست، بلکه اشاره او به تعادل کامل در تمام سطوح حاله است. اکنون با در نظر گرفتن این زمینه فکری که بدان اشاره شد، شیوه‌های بسیار متنوع دریافت اطلاعات از لایه‌های مختلف حاله را بررسی می‌کنیم. مروری بر فصل 16. 1. روش شفای درونی را تشریح کنید. 2. روش شفای برونی را تشریح کنید. 3. داروها بر چه سطوح یا لایه‌هایی از حوزه انرژی انسان تأثیر می‌گذارند. 4. در حرفه پزشکی تأثیر داروها بر کدام یک از سطوح حاله مورد بررسی قرار می‌گیرد. 5.
درجه توان روش هومیوپاتی چه رابطه‌ای با حاله دارد؟ کدام درجات روش هومیوپاتی بر کدام سطوح حاله اثر می‌گذارند؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 6. تأثیر عمده شناخت سیر بیماری در حاله در حرفه پزشکی چیست؟ در مورد تأثیرات پسیکوسوماتی، مسئولیت خود بیمار و خودشناسی توضیح دهید. 7. شفای لایه‌های مختلف حاله به چه طریق با روش‌های معمول پزشکی قابل تلفیق هستند؟ در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.